بر اساس مصوبه ستاد تنظیم بازار صادرات سیب و موز به هم گره خورده، یعنی اینکه در ازای صادرات سیب به میزان 1/3 اون میتونن مجوز واردات موز رو صادر بکنن و بنابراین در سال گذشته حدود 885 هزار تن سیب صادر شد و در 3 ماه نخست امسال هم حدود 207 هزار تن سیب، یعنی جمعاً حدود 1,092,000 هزار تن سیب صادر شد. بنابراین در این مدت 15 ماه امکان صدور مجوز برای 364 هزار تن موز میتونست میسر باشه، در صورتی که حدود 511,500 تن موز در 15 ماهی که اعلام کردم وارد کشور شده. این اختلاف 147 هزار تنی واردات موز باعث شد تا گمرک ایران طی مکاتبه‌ای به وزارت صمت درخواست بکنه اگر رویه‌ای غیر از بحث واردات موز در ازای صادرات 3 برابری سیب هست این رو به ما هم اعلام بکنن، و اگر قرار هست صرفاً در ازای صادرات 3 برابری سیب باشه، خب این میزان آمار تفاوت داره، پس این رو شفاف بکنن، و اگر روش دیگه ای رو هم میخوان داشته باشن این رو در ستاد تنظیم بازار مجدد مصوب بکنن و به اطلاع عموم برسونن. در حال حاضر در پاسخ به این مکاتبه وزارت صمت اون رو به وزارت جهاد محول کرده و پاسخ سریعی داده نشد. اخیرا هم محموله‌ای در شرف نزدیک شدن به بندر بوشهر هست، محموله 2400 تنی موز، که امیدواریم قبل از اینکه این محموله به بندر برسه پاسخ سریعی و از دو وزارتخانه صمت و جهاد به ما داده بشه، و یا اگر نیاز هست تغییر مصوبه‌ای در ستاد تنظیم بازار داشته باشیم. تا زمان